پیامبری بود شکنه. این حضرت با دست مبارک خودش فقط در داخل کعبه 360 بت شکست. که ما و شما صمد شناس شدیم، خدا شناس شدیم. امروز شکرگزاری نعمت پروردگار را میکنیم. وقتی بت پرستو را میبینیم در پیش یک بت که خودش خودش شفاعت کردن نمیتونه، پرنده ها میان در بالای سرش نجاست میکنن. وقتی میبینیم سجده میکنن، ما خدا را شکرگزاری میکنیم که الحمدلله ما مسلمان هستیم، ما از همین عقیده های باطله دور هستیم. سببش هم محمد صلی الله علیه و سلم. حضرت شیخ عطار قصه میکنن، میگه یافتن آن بت که نامش بود لات، لشکر محمود اندر سومنات. سلطان محمود غزنوی 17 مراتب به هندوستان لشکر کشیده. همه آدم هر خیلی بد نبود سبب مسلمان گشتن قاره هندوستان شده. باور کنید با سبب یعنی لشکرکشی و فتوحات یعنی آدم همه قاره هندوستان امروز اینا ببینید پاکستان شد، دولت بنگلادش شد، کلگی مسلمانان در خود هندوستان هم زیاده از 100 میلیون مسلمان زندگی میکنن. یکی از سببش همین سلطان محمود غزنوی بود. میگه اون بت هندوها را گرفتن در سومنات، اون بت مشهور شده. نمیدونم او شیوا به دست چی به دست که خدا خودش دادوتره. هندوان از بحر بت برخواستند، 10 رهش همسنگ زر میخواستند. هندوها میگه نماینده فرستادن که همون بت شما در چی در کاره؟ نعوذ بالله او خدای ما در تلش به همین وزنش 10 برابر زیاد کیلو میتین. اگر 100 کیلو بروه 1 تن کیلو تو میتین. هیچ گونه شاه می نفروختش، آتش در کرد حولی سوختش. اما سر نفروور سلطان محمود امر کرد یک گلخان گیریون کردن، گفت درم بین هم گلخان پرتوینش. سرکشی گفتش نمیبایی سوخت، ضربه هست بد میبی بایستش فروخت. یا سرلشکرش پیش اومد گفت شاه اوغه همیش سوختن همیش چی فایده میدادیم شو ایسر شو بونه باید تدگم تری میتروشن اوخی میدادیم در عوضش پولی بسیار هم میگرفتیم اوخی ای بد پول خوب نیسته تیلو خوب نیسته. گفت ترسیدم که در روز شمار بر سر آن جمع گوید کردگار، آذر و محمود رو دارید گوش، زان که هست آن بت تراش این بت فروش. گفت من ای روز قیامت ترسیدم. روز شوا که خدای تعالی بگه که گوش آذر پدر حضرت ابراهیم گوش محمود بگیره، هر دشه در یک کامیرا جو کنه که او مردک بت تراش بده، این بت فروش، این بت بیزنس کرده است. میگه گفت چون محمود آتش برفروخت و آن بت آتش پرستان را بسوخت، 40 من جوهر بیامد از میانش. در دوری آتش پرتوتن سوزاندنش او همه رنگ ماتریوشکا اوری به دست دروش خولی. این هندوها همون را رنگ یک سکلات کدب دیارش، رنگی سیف. 40 من جواهرات بریلیان در دروش به دست. او 40 من ایخچم همی 1 تن تیلو را قیمت بشود. 40 من جوهر بیامد از میانش، خواست شد از دست عالی رایگانش. شاه گفتا لایق لات این بود، از خدای من مکافات این بود. با همون سرلشکر خیرات کرد، دیده که این ناشگرید شما ای تجارت یا بد میخواهید فایده و منفعت بگیرید، بد باید در آتش سوزانده شود، انا مکافاتی پروردگار. دیدی اینا بریلیانت را جمع کرد. سبحان الله. ای رب بین بشکنم بتها که داری در وجود، کرم انم بتایی که در دل داری این مرد مسلمان میگه بشکنش. خدا را شکر میکنیم که الحمدلله در ماه شریف رمضان مسلمان و اهل مسجدن، اهل نمازن، قیام لیل دارن. خدا کنه که بعد رمضان هم فراموش نکنیم. خدا کنه که همین برامون عادت شود. مقصد 5 وقت نماز بخونیم در مسجد، روزای دوشنبه و پنجشنبه روزه بگیریم و شبها لا اقل همی 2 رکعت نماز. سنت پیامبر 8 رکعت بخونیم، لا اقل همی 2 رکعت نماز بخونیم. ان شاء الله در اون صورت پروردگار سعادت سربلندی دنیا و آخرت نصیب می‌کنه. و ان یوحد الله ولا یشرک به شیء. سوم رسالت من میگه همین است که مردم بنده‌های الله به سوی خدا دعوت کنن که در عبادت پروردگار کسی و چیزی را شریک نسازند. ما به همین افتخار میکنیم. افتخار ما مسلمان‌ها به همین. هر چند میبینی فاسق فاجر اما میگه که الحمدلله من مسلمانم، الحمدلله خدا را یکا و یگانه میدونم.
الحمدلله پیامبر صلی الله علیه و سلم پیامبری برحق میشمریم. با روز قیامت باور دارم ان شاء الله کسی که در قلبش ایمان داره روزی از روزها البته که نجات مییابد. البته روزی میشود که حتی به دوزخیا اعلام میشود اخرجوا من النار من کان فی قلبه مثقال ذره من الایمان. خارج کنه از دوزخ هر کسی را که در دلش ذره اگر از ایمان باشه خدا را یک و یگانه بدونه. فیخرجون خارج میکنن میگم که سوختیان زغالک شدگیان یلقون فی نهر الحیات او الحیات با امر خداوند میگه در نهر حیات می اندازن شو ایسری نو بو می سبزن شکل صورت آدمی میگیرن و داخل جنت چون میکنن یسمون الجهنمیین. او جنتیایی که پیشتر در اومدن با ایو را میگفتن ایو همون جهنمیایی هستند که به رحمت پروردگار از دوزخ خارج شدن. اهل ایمان انا خیلی یک امتیازی بزرگ دارن. یک دو روزه که دیگه از ماه مونده است برادر عزیز، سعی کنید توبه کنید. گناهامون به خدا قسم از موی سر زیادتره. توبه کنیم به سوی خدا رجوع کنیم. ان شاء الله یک پروردگاری بزرگ داریم که ارحم الراحمین است. خدایی که خودش صفت کرده است میگه سبقت رحمتی علی غضبی. همیشه رحمتی من پیش غضب میرود. پلیدی کند گربه در جای پاک چزیشتش نماید بپوشد به خاک. همین پیشه کدیده اگر یگون جدا اگر دشت کنه در او میگیره همون خاک بروش در بور میکنه که نتوه نبینن همون زیشتیاش نبینن. تو امینی از ناپسندیده ها نترسی که بر وی فیته دیده ها. تو پروا نداری این قدر جنایات این قدر گناه داری آخه تو شرم نمیداری که پروردگار از همه همین چیزا آگاه و واقفه همه همین را میبینه همه را میدونه. براندیش از اون بنده پرگناه که از خواجه مخفی شود چندگاه اگر برنگردد به صدق نیاز به زنجیر بندش بیارند باز. هم یه آدم جنایتکار اگر هر چند که بگریزه رازش نمیتن اخیر مجبور میقفن میگیرن میارندش. با کیناوری با کسی در سیتست که از وی گزیرد بود یا گریز او تو سر تا بسری کسی همون که اقلا همین ای پیشش گریخته بتونی زور هم که نرسه اقلا گریخته بتونی از غضب پروردگار کجا میگریزی؟ همین دویدری گوساله تو کهدونای کنون کرد باید عمل را حساب نه روزی که منشور گردد کتاب. از خدا بترس امروز که امکانیت داری اصلاح کخته. گر آینه از آه گردد سیاه شود روشن آینه دل به آه. همین پیش آینه دبره آه که حول میگیرن و تا نمیبینی اما آینه دل به انمو آه روشن میشود. همون برای انمی آینه دل فعلی هست هم که توضیح سیقلش میکنه که با آب دیده نماز بخونه خاصتا وقتی که در خونه میخونه قرآن با خداوند قطعش گپ زده است کلام الله هست. وقتی نماز میخونه باید تصور کنه که با پروردگار صحبت کرده است زیرا خداوند متوجه حال شد. بترس از گناهان خود این نفس که روز قیامت نترسی زیک است. پیامبر کسی را شفاعتگر است که بر جاده شرع پیغمبر است. رسول الله صلی الله علیه و سلم کسی را شفاعت میگیره که پیروی رسول الله است. پند نصیحت پیغمبر حلقه کرده در گوشش چسبانده دستورالعمل حیاتش قرار داده گیه. ان شاء الله عجب صحبت های خوب شید چی پند نصیحت های در این مجلس داده. خدا کنه که به شنیده ها عمل کنیم. آمین. پروردگار عاقبت امورمون رو بخیر کنه. پروردگار خیر احسانات حاجی بهرام و اهل خاندانش ای جوان مردا را به درگاه بنیازش قبول کنه. در نامه اعمالش ثبت بگردونه و خداوند روح والدینشون در عالم برزخ شاد بگردونه از اعمال فرزنده و برادرایی را که در این محفل خیر شرکت دارن. پروردگار حبیب محمد صلی الله علیه و سلم بشارت داده است من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی ماه شریف رمضان به خاطر الله با ایمان ایقان روزه می‌دارد گناهاش همش بخشیده می‌شود. و من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی شب‌های رمضان به قیام پاس می‌دارد تمام گناه‌های پیشینش بخشیده می‌شود. و من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی شب قدر اگر به خاطر الله زنده دارد با طاعت عبادت تمام گناه‌های پیشینش بخشیده می‌شود. پروردگار این بنده‌های تو هستند. اینا کسایی هستند که ماه شریف رمضان روزاش به روزه
شباش با قیام زنده داشتن، شب قدر پاس داشتن. عاجزانه دعا میکنیم گناههای ما قبلیمون رو بیامرز. پروردگار در امر جان و در خاندان و در دیارمون برکت نازل فرما. فردا روز قیامت از دیدار بی مثال و از شفاعت حبیب محمد صلی الله علیه و سلم برخوردار و نصیب من گردون. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار. آمین.